یه بازی بزرگ، جدید و خیلی هم پیچیده داره توی صحنه شطرنج ژئوپلیتیک آسیا شکل میگیره. این بازی انگار داره تمام قواعد قبلی رو به هم میریزه و خب توی این به هم ریختگی فرصت‌های فوق‌العاده‌ای برای بازیگرای باهوش و آینده‌نگر ایجاد شده. بیاین با هم یه نگاه عمیق‌تر بندازیم ببینیم ماجرا چیه. خب سوال اصلی اینه توی این رقابت نفسگیر برای تسلط بر منابع و مسیرهای تجاری حیاتی برنده کیه و بازنده کی؟ اما نکته جالبش اینجاست که یه اشتباه محاسباتی بزرگ از طرف قدرت‌های غربی کاملاً غیرمنتظره درها رو برای یه قدرت منطقه‌ای خیلی کلیدی باز کرد. اما اصلاً این بازی جدید از کجا شروع شد؟ ریشش کجاست؟ ببینید همه چیز از یه بحران خیلی عمیق شروع میشه. بحران اقتصادی در غرب. این فشار مالی مثل یه موتور مخفی داره تمام تحولات اخیر جنوب آسیا رو راه میندازه. 38 تریلیون دلار. یه لحظه به این عدد فکر کنید. این فقط یه عدد روی کاغذ نیست. این رقم سرسام‌آور بدهی ملی آمریکاست. یعنی چیزی حدود 120% کل اقتصادشون. اوضاع اروپا هم با بدهی حدوداً 14 تریلیون یورویی بهتر نیست. خب وقتی خزانه‌های اینقدر تحت فشار باشن، دولت‌ها برای اینکه سرپا بمونن دنبال چی می‌گردن؟ منابع جدید و ارزون. و دقیقاً همین جاست که کلید ماجرا مشخص میشه. این بدهی غول‌پیکر قدرت‌های غربی رو مجبور کرده که با یه رویکردی که راستش خیلی هم بی‌شباهت به دوران استعمار نیست، به سمت ثروت‌های دست نخورده آسیا و آفریقا حرکت کنند. این یه جوره مسابقه مدرن برای تصاحب منابع و میدون اصلی این مسابقه هم اقیانوس هنده. برای همینه که تمام چشما الان به اقیانوس هند دوخته شده. ببینید اینجا فقط یه عالمه آب نیست. اینجا قلب تپنده انرژی و تجارت کل دنیاست. 80% نفت دنیا از این مسیر رد میشه. تقریبا نصف ذخایر گاز جهان اینجاست و خلیج بنگال به تنهایی 1/3 کل تجارت جهانی رو جابجا میکنه. یعنی چی؟ یعنی هر قدرتی که اینجا رو کنترل کنه در واقع شیر اصلی اقتصاد دنیا رو تو دستش گرفته. خب حالا سوال اینه غرب برای اینکه یه همچین منطقه حساسی رو تحت کنترل بگیره چه نقشه‌ای داره؟ به جای اینکه بیان و حمله نظامی مستقیم کنن که خیلی پرهزینه است، از یه روش خیلی هوشمندانه‌تر و البته خطرناکتر استفاده میکنن. اینکه کشورها رو از داخل بی‌ثبات کنن. تحلیلگرا به این تاکتیک جدید میگن انقلابات نسل زی. فرمولش هم به ظاهر ساده است. میان نارضایتی‌های واقعی اقتصادی و اجتماعی مردم، مخصوصاً جوان‌ها رو شناسایی میکنن و بعد با قدرت شبکه‌های اجتماعی مثل تیک تاک و اینستاگرام این اعتراضات رو به سمت سرنگونی دولت‌هایی هدایت میکنن که با منافع اونا همسو نیستن. و وقتی به اتفاقات چند سال اخیر نگاه میکنیم، این الگو به شکل عجیبی خودش رو نشون میده. ببینید، سال 2022 دولت سریلانکا که به چین نزدیک بود، سقوط کرد. 2023 ایالت استراتژیک مانیپور توی هند درگیر شورش‌های قومی شد. 2024 دولت باثبات بنگلادش سرنگون شد و پیشبینی‌ها میگن 2025 نوبت نپاله. اینا واقعاً تصادفی به نظر نمیرسن، نه؟ بیشتر شبیه قطعات یه پازل بزرگ هستن. اما اینجا داستان یه پیچش خیلی غیرمنتظره پیدا میکنه. نقطه عطف کل ماجرا اینجاست که این استراتژی غرب یه نتیجه کاملاً برعکس و فاجعه بار برای مهمترین متحد منطقه‌ای خودش یعنی هند به وجود میاره. اینجا دیگه عمق تناقض سیاست غرب رو میبینیم. از یه طرف آمریکا و ناتو کلی تلاش کردن هند رو به عنوان یه وزنه تعادل در برابر چین بیارن توی ائتلاف کواد. ولی از اون طرف در عمل دارن از پاکستان، یعنی رقیب سنتی و قسم خورده هند، حمایت تمام قد نظامی و اطلاعاتی میکنن. خب شما خودتون رو بذارید جای دهلینو. این اسمش چیه؟ چیزی کمتر از یه خیانت استراتژیک نیست. و یعنی حمایت فقط حرف نیست تا کاملا عملیه. جنگنده‌های F-16 پاکستان با تکنولوژی ناتو آپگرید شدن. تصاویر ماهواره‌ای لحظه‌ای از حرکت ارتش هند رو در اختیار اسلام آباد میذارن. پهپادهای شناسایی پیشرفته مرزهای کشمیر رو زیر نظر دارن و حتی زیردریایی‌های تهاجمی ناتو تو اقیانوس هند مستقر شدن. این کارها توازن قدرت منطقه رو به شکل خیلی خطرناکی به نفع پاکستان تغییر داده.
یه جمله معروفی هست از آلفرد ماهان، یه استراتژیست بزرگ نیروی دریایی که بیشتر از 100 سال پیش گفته ولی انگار همین امروز گفته شده. اون میگه هر کس بر اقیانوس هند مسلط بشه بر آسیا حاکم خواهد شد. دعوای الان دقیقاً سر همینه، کنترل آسیا از طریق کنترل شاهراهای دریایی اقیانوس هند. و حالا میرسیم به اوج این تحلیل. تمام این آشوب، این بی‌ثباتی و بی‌اعتمادی که غرب توی منطقه به راه انداخته، به طور کاملاً غیرمنتظره‌ای یه فرصت طلایی و تاریخی برای ایران ایجاد کرده. حالا منطق این چرخش استراتژی کاملاً روشنه. هندی که از متحدای غربیش رودست خورده و ناامیده، برای اینکه امنیت خودش و توازن قدرت رو تو منطقه حفظ کنه، به شدت دنبال شرکای جدید و قابل اعتماده. و چه گزینه‌هایی بهتر از قدرت‌های مستقل اوراسیا مثل ایران و روسیه. این تغییر نگاه یه چرخش استراتژیک فوق‌العاده بزرگ. توی این فضای جدید ایران میتونه با چند تا حرکت هوشمندانه کل صفحه بازی رو به نفع خودش بچرخونه. اول از همه عمیق‌تر کردن اتحاد استراتژیک با هند. دوم از این فرصت که تمرکز غرب رفته روی جنوب آسیا استفاده کنه تا فشارها توی خلیج فارس کم بشه. سوم دیپلماسی متوازن با همسایه‌ها رو حفظ کنه و چهارم خودش پیشگام بشه و طرح‌های امنیتی بومی و آسیایی ارائه بده. این دقیقاً یعنی یه بازیگر ماهر که بلد تهدید رو به فرصت تبدیل کنه. این همکاری فقط یه ایده رویایی نیستا، زمینه‌های کاملاً عملی و ملموس داره. فعال شدن کامل بندر چابهار با عنوان دروازه هند به آسیای میانه رو تصور کنید، تکمیل کوریدور شمال جنوب که اقیانوس هند رو به اروپا وصل میکنه، شروع دوباره صادرات انرژی ایران به هند و حتی شروع همکاری‌های محتاطانه دفاعی و اطلاعاتی. همه اینها میتونن پایه‌های یه اتحاد خیلی قدرتمند و پایدار باشن. وقتی همه این تیکای پازل رو میذاریم کنار هم، یه تصویر بزرگ و خیلی هیجان انگیز شکل میگیره. ما شاید داریم تولد یه نظم نوین جهانی رو میبینیم، نظمی که این بار محورش خود قدرت‌های آسیایی هستن. مهمترین درسی که از تمام این اتفاقات میگیریم چیه؟ اینه که امنیت وارداتی، یعنی تکیه کردن به قدرت‌های خارج از منطقه، اصلاً پایدار نیست. امنیت واقعی در آسیا فقط زمانی به دست میاد که خود کشورهای این قاره مسئولیتش رو به عهده بگیرن و این دقیقاً همون حرفیه که ایران سالهاست داره میزنه. و در آخر این سوال بزرگ باقی میمونه. آیا این تحولات نشانه افول نفوذ غرب و طلوع یه عصر جدیده؟ یه عصری که توش سرنوشت آسیا دیگه توی پایتخت‌های غربی نوشته نمیشه، بلکه به دست خود ملت‌های آسیایی و با محوریت قدرت‌های مستقلی مثل ایران، هند و روسیه رقم میخوره. آینده همین الان جلوی چشم ما در حال نوشته شدن.